یک حکایت براتون میکنم. در یک کنفرانس جهانی که سر کدام موضوع بحث بوده، از جهان دانشمندای خیلی زیاد آمده بود. در بین زنا هم بود، در بین زن با حجاب هم بود که از مملکت اسلامی آمده بود و زن بی حجاب هم بود. زمانی که ارائه نظریات در سر استیج میشد، یک زن آلمانی که حجاب نداشت بسیار بیانیه خیلی پرمحتوا و پرمضمون داد. لیکن آنقدر زیبا بود، چهره خیلی خوب داشت، مویای خیلی خوب داشت. گفت زمانی که بیانیه ای ختم شد، نفرای ششتگی همون نفر در کتاب خود نوشته کرده. میگه وقتی که بیانیه ازی ختم شد، یکی در دیگه خود گفت که چی مویایی داشت، دیگهش گفت چی چشمایی داشت، دیگه اعضایش همه قسم نام برد. یعنی بیانیه هیچ، توجه کل مردم فقط به محاسن وجود او زن بود، نه به محاسن بیانی او زن بود. اما زنی که حجاب داشت وقتی بیان داد، کسی عمالی دوباره کس نگفت که چشمی خوب داشت یا موی خوب داشت یا روی خوب داشت. این گپا نبود، بلکه کلگی متوجه چیش بود؟ سخنش بود. حجاب تو را وظیفه میده. اگر تو حجاب مراعات بکنی، بری تو مسئولیت سپرده میشه. اسلام منع نمیکنه. اسلام که منع میکنه، آن چیزی که سبب آبروریزی توست اونو را منع میکنه. او تو خود یه حال دیگه قانون خود بگیره که در کجا آبروریزی است یا نه. اسلام از پانتون منع نمیکنه، لیکن بله از او پانتون منع میکنه که اینجا بچه نشسته، اینجا تو لب شیرینم زده ای، چشما را سیاه کرده ای، دیگر لباس خوب پوشیده ای، سرخ و سفیدت زده ای، و او بچه فاسق که یک روز کلمه طیبه هم نمیفهمه در پالویت نشسته. تو خود بگو که عزت مسئول است یا نه که مسئول نیست. خود بگو در اون دفتر مسئول است یا نیست. سر اسلام اعتراض نمیشه. خب قرآن گفت که شما برای خود اوتر برآمدن که مثل حالت زمان جاهلیت بود، جاهلیت اولا، او رقم نبره که محاسنتان معلوم شود، بلکه پشت سر آیت دیگه برای ما میاد که الله تبارک و تعالی برای ما امر میکنه زنای ازواج مطهرات، زنای مؤمنان یدنین من جلابیبهن، جلباب چادری بگویم یا چادری کلان بگویم، سر کل بدن خود پرته، محاسن مکمل پوشیده باشه، توجه و نظر کسی طرف تو جلب نشود. این اسلام برای حفظ عفت تو کرده. قرآن کریم اشاره کرد که جاهلیت دوم آمده نیست. کسانی که در اون زمان مفسرینی که متقدمین هستند در مفهوم جاهلیت دوم ایران ماندن که جاهلیت دوم چی رقم باشه. از او خاطر بعضی گفتن که جاهلیت اولای دوم تقاضا نمیکنه، نیست. لیکن قرن بیستم مکمل واضح کرد که جاهلیت دوم کدام است. جاهلیتی که جاهلیت اولا به این جاهلیت شاگردیم نمیتونه. در اونجا حقوقتن در مجمع بیتخانی میشد یا محاسن خود نشان میداد. امروز حالات ببینه، کلوپایی که در ممالک اروپایی است ببینه که کدام بی‌عزتی ها در رو انجام داده نمیشه. در حد رسید که با حیوانات علنا نکاح میشه، مجامعت میشه، دیگه چی باقی بمانه؟ امروز زن غربی حیثیت انسانی را نداره. اینی را میگه جاهلیت دوم. خب تأسف دریسته که او فردی که خود مسلمان میگه عقیده به قرآن داره، او هم پیروی و تقلید از امو هندو و از امو غربی میکنه. و این بدبختا تلویزیونوالای ما مکمل اونمو فیلمای مزخرف غیر اخلاقی، فیلمایی که بالکل در چوکات انسانیت گنجایش نداره، امورم گذاشته رایست، مردمم دیده رایست. او دنیا خو مزیش چشید که امروز الله تبارک و تعالی امراض گوناگونی که تداویش علاجش نمیشه، ممکن نیست، واره فرا گرفته. جامعه غرق شده رایست. از یک مرض ایدز در یک سال چندین میلیون نفوس در کام مرگ می روه. بازم ما خود به چشم سر میبینیم، بازم تقلیدی از واره کرده رایستیم. بازم دخترای خود به می عنوان، تویای خود به می عنوان، بازارای خود به می عنوان میابیم. بسیار سخت است، بسیار سخت است. اگر کسی ادعای اسلامیت میکنه بسیار برش مشکل است. بله اگر اسلام نمیپذیری باز دیگه خونه
از خارج هم قتی لشکرشان میاد از سنگرا میره. برای از وای چیزی گپی نیست. خواه ای کاش که یک دفعه زن مسلمان میرفت از زن غربی پرسان میکرد که چی حیثیت داری، که درد دل خود یک دفعه پیش میکرد که میفهمید زن مسلمان که بله اسلام چی دینی هستی و مرا چه عزت نصیب کرده ای. چرا که اونجا برات معلوم میشد. تا سن جوانیت هر کس در دنبالت گرد میگرده. خب با مجرد که سن بلند شوه باز دیگه مجبور استی در کوچه ها خواب بکنی، دیگه راه نداری، خلاص هستی. اونو زنای غرب است، اونو حالاتشان است. ما شکر به این دین و به این نظام نمیکشیم، به این دین و نظام باید شکر بکشیم، نکنیم جاهلیت دوم در اینجا مروج نسازیم. او تجار یاد داشته باش که لباس پنجابی غلط میاری در این گناه شریک هستی، که از چین وارد میکنی، از هندوستان وارد میکنی شریک هستی. او دکاندار شریک هستی. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. او تلویزیون والا شریک هستی، او رواج پوشیدنی شریک هستی، خصوصا در توی تو مشهور میکنی دیگه هم تو شریک هستی. اسلامی را نمیگه. از امور ریشه من نمیکنه، از امور ریشه. در مورد زنا باز گپ میزنیم که اسلام کدام تدابیر در پیش میگیره. مثل که خوردن شراب حرام است، فروختن شراب حرام است، بردن شراب حرام است. چرا؟ ذریعه است برای او گپ. تو هم این کار میکنی. یک ساو فیلمای سکس که مردم وارد میکنه، او مسلمانی با غیرت به الله چی جواب میدی؟ توانی از این داشتی که یک چیزی خوب به وارد میکردی به وطنت، که لااقل یک مسلمان برات دعا میکرد که چقدر اسباب خوب آورده، واقعا که خوب است. و امروز تجارای ما صرف پول در نظر گرفته، حیثیت و آبروی انسانی و افغانی خودم در نظر نگرفته. اسلام خود جنازهش خوانده. تلویزیونی ما همیطور، رادیوی ما همیطور. کتاب که وارد میشه میگه سایکو که کتاب چطور است، در اطلاعات و فرهنگ برده میشه. خب فیلم که وارد میشه، عکسای سکس وارد میشه، هیچ برده نمیشه. اوی که سرمایه ملت ما را تباه کرده هیچ کسی نمیگه که چرا وارد میشه. دواهای غلط و گندک اینجا وارد میشه، هیچ کس رویش نمیگیره. فقط راگیری برای چی باشه؟ در کدام جایی که خدمت دین باشه باید او از جلوش گرفته شود. خلاص. ما یک روز ندیدیم که اعلان شود که سیاسر در مکتب میره، اینی فرمش، اینی نرمش، اینی وضعیت لباسش مکمل مطابق با لباس اسلام پابندی باشه. ولی افسوس است که حجاب پوشیده میشه، او شاگرد از مکتب پس رخصت میشه که تو چرا حجاب پوشیدی؟ پس برو، نمیمانیم تا در مکتب. این مدیر سرمعلم در روز قیامت به الله چی جواب میگه؟ این پدر و مادر که دختری خود به می وضعیت در بازار و در استودیوی رادیو و در استودیوی تلویزیون روان میکنه، به الله چی جواب میگه؟ باز اینطور آدم هم ملا صاحب جنازهش میخونه. خب آدم بود آجی صاحب 5 وقت نماز خود قضا نمیکرد. مسلمانی خود 5 وقت نماز نیست. مسلمانی خود برای خود ابعاد مختلف داره. دخترش کجا بود، زنش کجا بود، چی کار میکرد، چی میکرد، خودش چی میکرد، تنها به یک نماز نمیشه. واقع من الصلاة ببینه الله همینجا فیصله میکنه. نبرای ولا تبرجن، شما شکارا نکنه، تبرج الجاهلیت الاولی، به مثل آشکارا کردن جاهلیت اولی. تنها یک حجاب برش گفتن؟ نه، در پولیش گفته واقمنا الصلاة، نماز درست برابر کنه، و آتینا الزکات، زکات بده، و اطیعنا الله، اطاعت الله را بکنه در تمام فرامینش. اتونه که هر حکمی که موافق رایت بود او را عمل بکنی، که حکم موافق رایت نبود او را عمل نمیکنی. نکار بسته میکنی سری مولا، لیکن سازنده را بند نمیکنی. اینطوری نکن. اطیعنا الله و رسوله، اطاعت مکمل الله شوا و از رسول الله شوا. تو نباشه. عجیب گپاست. انما یرید الله، یقینا الله اراده کرده لیذهب عنکم الرجس، که ببره از بین ببره، دور کنه از شما الرجس، پلیتی را. رجس گندگی را میگه، شرک میگه. پلیتی عام است، پلیتی ظاهری و معنوی. اردور الله تبارک و تعالی دور میکنه. در ظاهرم برای کسی بهانه در دست داده نشوه که انتقاد بکنه. ازواج مطهرات پس پرده استاد میشه. عمر رضی الله عنه میگه ما
چی میخواستم که وضع شود. الله تبارک و تعالی آیات را موافق از او روان کرد. یکی ازواج مطهرات باید در خانه باشه و پس پرده بعد چیز اگر میده از پس پرده بده که پشت سر آیت بیاد. دوم است، دوم حکم ای بود که ما گفتم که پیغمبر علیه السلام در خانهش بدون اذن کسی داخل نشود. او حکمم آمد. و ما گفتم که مقام ابراهیم مصلی جور شود، نماز خوانده شود، او حکمم الله تبارک و تعالی روان کرد. این موافقات عمر رضی الله عنه میگه. اینجا الله رجس ظاهری را از بین برد. موقع نمیده به بهانه جویا به نعوذ بالله کسایی که استفاده سو میکنه که با زنان پیغمبر هم کلام شوه، نعوذ بالله یک تهمت یا یک گپ پیدا بکنه. نه، الله میخواه که مکمل دیگه گپ پیدا نشوه. و هم رجس معنوی، شرک، گپای مزخرف، گپای غلط، آزار و اذیت، این گپا کینه و کدرت ای هم موجود نباشه. اهل بیت امور میگه که در خانه و خانواده زندگی میکنه. بعضی طایفه ها تلاش میکنه، سر آیت و آخر آیت در مورد ازواج مطهرات است، تلاش میکنه میگه نه ازواج مطهرات در اهل بیت داخل نیست، تنها حسن، حسین، علی، فاطمه و خود پیغمبر صلی الله علیه و سلم است، قطیو رضی الله عنهم. اینم یا هست، این 5 تن دیگه اهل بیت نیست. حالا که سر آیت و آخر آیت خود در مورد ازواج مطهرات است. بله، قطعی اهل بیت و 5 تن شامل است، او به دیگه حدیث شامل است. اینجا الله خطاب به ازواج مطهرات میکنه. و یطهرکم تطهیرا، شما را پاک بسازه پاک کردن. یعنی موقع به کسی دادن نشوه که گپ بزنه که خلاف حیا شوه یا خلاف پاک دامنی شوه. واذکرن ما یتلی فی بیوتکن، چرا این احکام به ازواج مطهرات طور سخت داده میشه؟ کسی که همیشه از نوری وحی و نوری نبوت پیغمبر استفاده میکنه، کسی که معلمش محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم است، کسی که یک لحظه هم که از پیغمبر لحظه اطلاعی داره او را فراموش کنه، غافل باشه، کلا قطعا نه. ازواج مطهرات بعد امتیازی علیحده داشته باشه. چه رقم؟ واذکرن، یاد کنه شما ما آن چیزی را یتلا که تلاوت کرده میشه، فی بیوتکن، در خانه های شما، آیات قرآن وحی الهی که میآید ای را شما مذاکره کنی، در خانواده شما باید او را تلاوت کنی، بیان کنی. من آیات الله، از آیات های الله، مراد از آیات الله احکام الله است که سر پیغمبر میاد. والحکمت، مفاهیم و نکاتی که در آیات الله است او را در بین خود مذاکره کنی. از نکته باریک قرآن باید شما آگاه باشید. چرا؟ ازواج مطهرات پیغمبر هستی. در خانه زندگی میکنی که خانه علم است، نور است، خانه است که یک تیکه انسان واقعا شگوفا میسازه. شما باید مذاکره بکنی. قرآن امر میکنه ازواج مطهرات که تدریس قرآن شود، نکات قرآن ارزیابی شود، جستجو شود. دوم، والحکمت، مذاکره کنی شما در بین خود حدیث پیغمبر علیه السلام، احادیث پیغمبر علیه السلام در بین گفتگو کنی و درس و تدریس کنی، گفته شود. ان الله، یقینا الله تبارک و تعالی کان است لطیفا باریک بین، باریکات میبینه که در دل نظری شما چی میگذره، چی میشه، خبیرا خبردار است که چی عمل شما انجام میده. اینی را میگه که لحظه های عمر پیغمبر چقدر اهمیت داشت. ازواج مطهرات الله تبارک و تعالی میگه وحی که نازل میشه اینطور نیست که شما اینجا مسئولیت نداره، این را مذاکره کنه، این را تعلیم بده، این را شما گفتگو کنید در بینتان. چه خانواده نیکی که همیشه در خانش درس تفسیر میشه، درس حدیث پیغمبر میشه، با جای فیلمای مزخرف هندو غربیا اینجا درس حلقی قرآن جور میشه که سنو نشسته باشه، بچیت نشسته باشه، زنت نشسته باشه، مادر و پدرت نشسته باشه، اولادت نشسته باشه و توی بیانا را برش بکن که این زندگی چرا خراب شود، این ماحول چرا خراب شود. چرا دختری یک روز زنگش از دبی بیا که ما خو رفتم قطع فلانی. نه، با عزت تو ابرودم اینجا در خانوادت باشه. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، سوال پیدا میشه اینقدر پابندی ها بالای زنان نهاده میشه، زنای قدر از حقوق خود محروم است؟ نه، کدام امری که به زنا آمده او به خاطر عزت خود زناست، اما در امور معنوی دیگه، در آن چیزی که میدان ترقی و پیشرفت است، زن و مرد با هم تفاوتی نداره. بیا
ان المسلمین و المسلمات، یقینا مردای مسلمان و زنان مسلمان. فرقی است؟ نه، در اسلام فرق نیست. مسلمین کی را میگه؟ مردای مسلمان مکمل تسلیم به نظام الله، زنان مسلمان هم مکمل تسلیم به نظام الله. او این توسط چی میشه؟ اعمال ظاهری. اعمال ظاهری اقرار کلمه شهادت، نماز خواندن، روزه گرفتن، زکات دادن، حج کردن. والمؤمنین والمؤمنات، مردای مؤمن، زنای مؤمن. در عقیده تعلق داره. به الله چه قسم عقیده داشته باشه؟ بالای ملائک، بالای انبیاء علیهم السلام، بالای کتابای الله، به تقدیر، به روز آخرت چه عقیده داشته باشه؟ این را ایمان میگه. والقانتین والقانتات، مردان تابعدار و زنان تابعدار. والصادقین، مردای راست باز، و صادقات، زنان راست باز. والصابرین، مردای صبر کننده، و صابرات، زنان صبر کننده. والخاشعین، ترسی که از هیبت و جلال و عظمت در قلب انسان پیدا میشه، یعنی والخاشعین، خشوع کنندگان مرد، والخاشعات، زنان خشوع کننده. والمتصدقین، خرج کننده مردا، والمتصدقات، زنان خرج کننده. والصائمین، مردای روزدار، والصائمات، زنان روزدار. والحافظین فروجهم، حفاظت کننده مردا عورتای شرمگاه‌های خدا، والحافظات، زنان حفاظت کننده شرمگاه‌های خدا. والذاکرین الله، مردای یاد کننده الله را کثیرا زیاد. والذاکرات، زنان یاد کننده الله را. اعد الله بكل از الله تبارک و تعالی آماده کرده لهم برایشان مغفرتا بخشش و اجرا عظیما، اجر بزرگ. در مغفرت و اجر بزرگ در مقابل اینمی صفت حاصل میشه. مرد و زن تفاوت داره؟ قطعا نداره. عطا ابن ابی رباح رحمت الله علیه تابعی است، او میفرما کسی که کل امور خود تسلیم میکنه به الله تبارک و تعالی در مسلمین داخل است. او کسی که ربوبیت الله را تصدیق میکنه به امرای الوهیت الله و رسالت پیغمبر صلی الله علیه و سلم شامل کل مؤمن است میکنه، این در جمله مؤمنین داخل است. کسی که اطاعت الله را در فرض و اطاعت رسول در سنت میکنه، این در جمله قانتین داخل است. کسی که صبر به طاعت و مصیبت میکنه، یعنی طاعتای الله را انجام میده با وصف که تکلیف سرش میاد، و از در سری مصیبت ها صبر میکنه و از معصیت ها خود نگاه میکنه، صبر میکنه، این در جمله صابرین داخل است. و کسی که نماز طوری بخونه که در جانب پالویش کسی دیگر را نشناسه، این در جمله خاشعین داخل است. او کسی که هر هفته یک چیزی را صدقه بکنه، این در جمله متصدقین داخل است. کسی که روزای سفید 13ام 14ام 15ام بگیره، این در جمله صائمین داخل است. کسی که حفاظت عورت شرمگاه خود از حرام میکنه، در جمله حافظین داخل است. و کسی که 5 وقت نماز مکمل میخونه، این در جمله ذاکرین داخل است. او بعض علما در مورد ذاکرین میفرمه که انجام دادن دعاها و اورادی که از پیغمبر علیه السلام نقل شده به مطابق سنت او را در اوقات مختلف انجام میده، او در جمله ذاکرین کثیر شمار میشه. ذکر کثیر، اینجا ذاکرین کثیر. ذکر اول در ذهنتان باشه که معنای ذکر یادآوری الله تبارک و تعالی است، یعنی در ذهنت همیشه الله باشه. تو هر معامله که انجام میدی حکم الله در ذهنت باشه که مخالفت از حکم الله نشود. این معنای ذکر است. خب بله، محل ذکر قلب است، زبان است و اعضا است. وظیفه قلب تفکر است، وظیفه زبان گفتار است، گفتن است، وظیفه اعضا عمل کردن است. این دیگه امو درجه اعلای ذکر رو نموسته که در قلبت فکر در اوصاف الله بکنی، در زبان تسبیح و حمد الله را بگویی و به عمل مکمل تطبیق بکنی. اینی اعلا مرتبه ذکر است. البته ذکری که تنها با زبان است یک مرتبه ذکر است و این کامل نیست. خو الله تبارک و تعالی این را هم بی عوض و اجر نمیده. پس بعضی مردمایی که دلیل میگیره که ما ذکر میکنیم، اینا القجر میکنیم و هایهوی میکنیم، این ذکر نیست. ذکر نمیسته که به طریق پیغمبر صلی الله علیه و سلم باشه. او از یک پیغمبر کسی نقل نمیکنه که چند دانه کلمات مدحامیز پیری خدا آدم در لاسپیکر بگویه و سرای خدا دور داده و هر طرف خدا بندازه. این در هیچ حدیث در هیچ جا کسی ثابت کرده نمیتونه. ذکر به طریق پیغمبر صلی الله علیه وسلم است که امو از کار کلماتش هم از پیغمبر باشه. الحمدلله آل مردم ما درک کرده تا خیلی وقته ذکر کس نمیشناخت که ذکر چیسته. مسجد چی ذکر داره؟
موتر بالا شدن چی ذکر داره، خانه داخل شدن بیرون شدن چی ذکر داره، بازار رفتن چی ذکر داره، خواب شدن چی ذکر داره، نان خوردن چی ذکر داره، آب خوردن چی ذکر داره. این از کارش نمیفهمید. آلی الحمدلله اون کتاب است، پناهگاه مسلمان کتاب است. غیر از دعاهای مسنون، دعاهای مسنون هم دو قسم است. یک قسم دعاهای مسنون است که از خود، اما احادیث ضعیفی از کار آورده. پناهگاه مسلمان احادیث قوی از کار آورده و این خیلی آلی خو الحمدلله خیلی زیاد است. بعد هر فرد مسلمان اینمی از کار قطش باشه، از او یاد بگیره، در نمازهای خود دعاهایی که آمده او را بخونه، همچنان از کاری که در اوقات مختلف آمده آدم باید بخونه. ما ذکر چی را میگیم؟ هو گفتنه یا الله الله گفتنه. این ذکر نیست، از پیغمبر نقل نشده. پیغمبر هو گفته باشه یا تنها نام الله را الله الله بگوید. کلمه طیبه لا اله الا الله محمد رسول الله مجموعه ذکر نیست، تنها لا اله الا الله ذکر است. مردم ایره نمیداند، تعالی ایره بیچاره از اذکار جاگاهی نداره. الله تبارک و تعالی ما را توفیق بده که عام شود، مردم ما بدانه که اذکار چی را میگه. اذکار پیغمبر علیه السلام در اوقات متنوع دعاهای متنوع اذکار مختلف خوانده و در او کتابات در حدیث صحیح بر ما نقل شده، او را باید یاد بگیریم. و ما کان لمؤمن ولا مؤمنه، در اینجا اون فرق در بین مرد و زن نبوده. امور معنوی میدان ترقی بود برای حصول مغفرت و اجر عظیم. زن و مرد نداشت. هر کس که اینمی صفتا را داراسته، از اسلام گرفته تا ذاکرین کثیرا، تا که زیاد ذکر میکنه، اینمی صفتا برای مردم است، برای زنام است. و ما کان لمؤمن نیست برای مؤمن ولا مؤمنه، نه برای زن مؤمن نه برای مرد مؤمن، اذا قضى الله و رسوله وقتی که فیصله بکنه احکام را که الله فیصله کرده و رسول پیغمبرش، امرن از یک کاری را، یعنی الله تبارک و تعالی احکام را که در قرآن کریم روان کرده و رسولش در حدیث سنت صحیح بیان کرده، قولا یا عملا که ثابت است از او، نیست برای مرد مؤمن زن مؤمن ای یکون لهم الخیرة که باشه برشان اختیار من امرهم در مورد کارهای خودشان، بلکه فیصله الله و رسول مقدم میشماره، امر خدا ترجیح دادن نمیتونه. و من یعص الله، کسی که عصیان میکنه یعنی نافرمانی میکنه از الله از احکامش و رسوله نافرمانی میکنه از پیغمبرش، فقد ضل ضلالا مبینا، یقینا گمراه شده به گمراهی خیلی آشکارا. این آیت فیصله قطعی را میکنه. زینب بنت جحش رضی الله عنه که پشت سر واقعش میاد، زید رضی الله عنه که متبنای پیغمبر علیه السلام بود، زینب که از دختری عمیش میشه، به نزد بعضی روایات این را خواستگاری میکنه. پیغمبر علیه السلام وقتی در خانهش میره، زینب رضی الله عنها بسیار خوش میشه که البته پیغمبر علیه السلام مرا به خود میگیره، لیکن خواستگاریش به زید کرد. زید اگرچه اونجا مردم گریختانده بود، اصلا غلام نبود، خب به نام غلام فروخته شد اینجا و به نام غلام پیغمبر علیه السلام او را آزاد کرد. نکاح یک زن قریشی با غلام بسیار گپی دور است. الله تبارک و تعالی خواسته بود که رسوم جاهلیت به دست مبارک خودی پیغمبر صلی الله علیه و سلم بعد زیر پا شود، پایمال شود و در این مورد از طعن و لعن هیچ کس اراده نداشته باشه. با مردم در رسوماتش موافقت درست نیست، بلکه او رسومات باید از بین برده شود، این بدعت ها باید پایمال شود، میده شود. خب اول اقدام خودی پیغمبر میکنه. از او خاطر پیغمبر علیه السلام برای اینمی رسم که با غلام نکاح زن حره نمیشه، که غلام آزاد شده باشه، این بسیار بعید میدانستند، مستوى و مقام خود کلان میتراشیدن. پیغمبر علیه السلام طلب کرد، خواستگاری کرد و یا در اول یک کمی نونو کرد، هم زینب رضی الله عنها از هم برادرش، تا که الله تبارک و تعالی آیت روان کرد که برای مرد مومن زن مومن دیگه اختیار نیست که الله و رسولش فیصله کنه در یک کار. فیصله الله و رسول که آمد باز دیگه گنجایش باقی نمیمانه. خب لیکن این آیت حکمش عام شد، تنها به این اردو نیست. فیصله الله و رسول مقدم است، از همه فیصله ها کرده. در وقت آب انداختن نفر میه، مولوی صاحب دبن نشسته، ریش سفید دبن نشسته، نه نکو از مولوی ریش سفید شروع، از امو راست شروع کو. چرا؟ فیصله رسول است از راست. در یک طرفی راستم بچگه که خیلی خرد است، در طرفی چپم استازم است. آب نوشیدم، شیر نوشیدم، با کی باید بدم؟ با طرف راست بدم. چرا؟ فیصله رسول است. زنم برام میگه که مویایت خیلی بد برام چی معلوم میشه، امی ریشه که تا خوب تراش کشه، نه، فیصله رسول مقدم کن.
چیزی را که رسول فیصله کرده او را باید مقدم بدانی. نیست باز زینب رضی الله عنها طبیعتا هم نمیخواست که با زید رضی الله عنه نکاح کنه، ولی چون آیت قرآن آمد فیصله الله و رسول کسی میده کده نمیتونه.